سلام میکنم به شما مخاطبین با ارزش این برنامه. خوشحالم که یک بار دیگر با شما هستم. خوشحالم که به لطف تلویزیون ایران فردا و دکتر علیرضا نوری‌زاده باز هم میتونم که دقایقی رو با شما باشم. البته یه چیزی رو از قبل بهتون بگم و اونم اینه که شما تقریبا همیشه حرفای یکسان از من میشنوید. امیدوارم تحملشو داشته باشید، باز هم همونطوری همون حرفای همیشگی رو از من بشنوید. من همیشه صحبتام نه در رابطه با دیروز، نه به این معنا که دیروز مهم نیست، نه به این معنا که نباید در موردش حرف بزنیم، به این معنا که دیروز دیروز بودش، امروز امروزه و فردام فرداییه که باید منتظرش باشیم. بحث من در رابطه با دیروز و امروز و فردا بحث طولانی است، بحثی است که حداقل در عمر 36-7 ساله جمهوری اسلامی مدت‌های مدیدی است که همچنان ادامه داره. یه نکته رو خدمتتون بگم. ببینید، فارغ از اینی که من طرفدار مصدق باشم، طرفدار محمد رضا شاه باشم، طرفدار رضا شاه باشم، گرایش به نمیدونم خمینی داشته باشم، هر کدوم اینها رو شما میخواید فرض بکنید، فرض بکنید، هیچ تفاوت نمیکنه. طبیعی است که من مثل هر آدم دیگه یک دیدگاه شخصی داشته باشم. طبیعی است که من فکر بکنم که یک نوع گرایش فکری من در رابطه با مسائل دیروز ایران گرایش به دیدگاه شخصیتی در تاریخ معاصر ایران مثل امیرکبیر داشته باشه. چرا؟ به دلیل اینکه به هر حال اون رو بزرگترین فردی میدونم که در 150 ساله گذشته ایران نقش آفرین بوده. طبیعی است که من نگاهی داشته باشم که در این 70-80 سال گذشته تاریخ ما پایداری مصدق، مقاومت مصدق به هر حال تونسته جایگاه بالایی رو نه تنها در ایران، در جامعه بین‌المللی به وجود بیاره. طبیعی است که من بخوام فکر بکنم که در این زمینه بی تردید، حتی اگر من مخالف سلطنت باشم، ناگزیر هستم به این قضیه اشاره بکنم که رضا شاه آدمی بود که به هر حال با کمک بسیاری از روشنفکران اون زمان جامعه ایران که بهش خواهم رسید مجددن، تونست که جامعه قبیله‌ای ایران رو به طرف جامعه مدرن هدایت بکنه. طبیعی است که به هر حال در دوران محمد رضا شاه ما از نظر بین‌المللی جایگاهی رو داشتیم. بسیار طبیعی تره که بی دلیل انقلاب نشد. میتونیم الان بلافاصله بگیم انقلاب غربی ها کردن، اونها به وجود آوردن، کودتا بود، هر چیزی که بود. من اعتقاد دارم انقلاب بود. انقلاب هم معنیش از نظر جامعه شناسی بسیار مشخصه. انقلاب یعنی این که یه جامعه زیر و رو بشه. جامعه ما به ضرس قاطع زیر و رو شد و حالا اینی که ما بدشانسی آوردیم، اینی که خوششانسی نیاوردیم، اینی که میتونست بهتر از این باشه، بدتر از این باشه، همه اینها رو میتونیم در موردش صحبت بکنیم. ولی میخوام این رو خدمتتون نتیجه گیری بکنم. نتیجه گیری من روشنه، مشخصه. من یک کتاب در دو سه سال گذشته دارم، عنوانش هست انصاف سیاسی اجتماعی. اعتقادم بر اینه که اگر ما با انصاف سیاسی اجتماعی تو جامعهمون برخورد بکنیم، فقط و فقط طرفدار 100% این یا اون نباشیم، تمام 37 سالمون رو به زنده باد مصدق یا مرگ بر مصدق، زنده باد شاه یا مرگ بر شاه نگذرونیم،
تمام دوران تاریخ معاصرمون رو که حداقل من یه مقدارش یادمه، در تاریخ معاصرمون خیلی ها یادشونه، مرتبا ما دچار یه دوالیسمی بودیم، یک دوگانگی، یک دو شخصیت داشتن در جامعهمون، به این معنا که حالا الان میگیم یه شاه یا مصدق، اون موقع میگفتیم دونم تختی یا حبیبی، میگفتیم دلکش یا مرضیه، همه اینها رو ما مرتبا تکرار کردیم. یه سری عاشق این بودیم، یه سری عاشق اون بودیم. چی کار میخوایم بکنیم؟ واقعا چی کار میخوایم بکنیم؟ آیا قبول داریم که در نهایت ما ناگزیر هستیم که فکر بکنیم، فکر مطرح بکنیم و بگیم که با انصاف سیاسی اجتماعی رضا شاه این کارها رو کرد، این ایرادات رو داشت، محمد رضا شاه این تلاش ها رو کرد، این ایرادات رو داشت، مصدق این قدم ها رو برداشت، این ناکامی ها رو داشت، این اشتباهات رو داشت، خمینی همینطور، همه همینطور. کاری ندارم که امروز ما در دوران 37 ساله حکومت جمهوری اسلامی در فاجعه آورترین، ببینید با تأکید 100% میگم، در فاجعه آورترین دوران تاریخ معاصرمون هستیم، در این هیچ گونه شکی من ندارم. ولی یک واقعیت هست، من فکر میکنم در اینجا هم اتفاقا ما نکات مثبتی رو داریم که ناگزیر باید بهش برگردیم. اون نکات مثبت اینجا چیه؟ اجازه بدید من به یک نکته اساسیش اشاره بکنم. اون نکته اساسی رو همه شماهایی که دارید این برنامه رو نگاه میکنید، میبینید یا میشنوید رو من فکر میکنم که قبول داشته باشید. اون یه نکته اساسی اینه که ما در زمان قبل از انقلاب اسلامی در ایران، یعنی 37 سال پیش، بزرگترین مشکلات سیاسی رو میتونیم بگیم داشتیم، بزرگترین نابسامانی ها رو داشتیم، همه منفیاش رو بگیم داشتیم، به مثبتاش هم کاری نداشته باشیم، ولی یک واقعیت بود. پدر بزرگ و مادر بزرگ و پدر من، اینها هیچ کدوم مجبور نبودند که اسلامی باشن یا مذهبی باشن. اینها به دنبال این بودن که به هر حال اگر دوست دارن نماز بخونن، اگر دوست دارن مسجد برن، اگر دوست دارن نکنن هیچ کدوم این کارها رو. من حداقل یادم نمیاد، شاید شماها یادتون بیاد، من حداقل یادم نمیاد در دوران مدرسم، در دوران دانشگاهم، در دوران کارم، در همه این دوره‌هایی که بودم، توی کلاس مدرسه، توی نمیدونم محل کارم، توی دانشگاهم، در زمانی که دانشجو بودم، در زمانی که درس میدادم، همه اینها رو اگر در نظر بگیریم، هیچ وقت یادم نمیاد که میگفتیم که این کرد، این بلوچ، این مسیحی، اون بهایی. واقعا خب نبود. حالا من چرا میگم نکته نکات مثبتی در حکومت جمهوری اسلامی وجود داره؟ به طور قاطع این رو عرض میکنم خدمتتون، بزرگترین نکته‌ای که در اینجا به نظر من هست اینه که در طی این 37 سال با احترام به تمام ادیان و مذاهبی که وجود دارن، با احترام به همه هموطنان عزیزم که اینها عقاید متعدد و متفاوتی رو دارن، ولی جمهوری اسلامی یک کار بسیار بسیار مهم و اساسی انجام داد. اون این بود که شالاتانیزم مذهبی رو مطرح کرد. دیگه امروز مردم ایران به دنبال شالاتانیزم مذهبی هیجان زده نمیشن. هیجان زدگی یعنی چی؟ هیجان زدگی یعنی این که ما به هر حال یا به دلیل فرهنگیمون یا عاشق هستیم یا فارغ هستیم. ما ناگزیر به این مسئله باید توجه داشته باشیم که به یک باره وقتی که یک تب تندی به وجود میاد، هممون حالی به حالی میشیم، هممون نمیدونیم، بی خود نمیتونیم خودمون رو کنترل بکنیم. به همین دلیلم شد من فکر کنم سال 57 به رغم همه مسائلی که وجود داشت، این شتاب زدگی ما بود که ما رو به اینجا رسوند. بی خودی مرگ بر خمینی نگیم، بی خودی نمیدونم مرگ بر خامنه ای نگیم، بیاین به خودمون برگردیم، بیاین به اینجا نگاه بکنیم که ما چه کردیم، واقعا ما کی بودیم، ما چی بودیم، ما چی شدیم به یک باره.
شاه، من یکی از اونهایی هستم که به هر حال در طول دورانی که در ایران بودم، چه در دوران مدرسه و دانشگاه و کارم، همیشه مشکلات سازمان امنیت برام وجود داشته، همیشه این محدودیت ها بوده. ولی واقعیت امر چی؟ واقعیت امر این که آیا من توی این زمینه باید به یک باره می آمدم با احساسات تموم، با هیجانات کامل می آمدم این دفعه مرگ بر این و زنده باد بر اون می گفتم؟ اجازه بدید که حالا که این بحث به این ترتیب مطرح شد، من این نکترم بهش اشاره بکنم که بی تردید انقلاب وقتی به وجود آمد، حالا ممکنه که بسیاری بگن که ما اصلا نبودیم، ما اصلا شرکت نکردیم، ما اصلا نمیخواستیم. همه اینا درسته، همه اینها من احترام میذارم به همه افرادی که گفتن، ولی به هر حال اون عده‌ای که دستن در کار بودن، تونستن به هر حال بیان صاحب پست و مقام میشدن، البته من جز اونها نبودم، حالا نمیدونم چرا، ولی با این همه همه این مسائل وجود داشت. ولی من به شخصه یک نکته اساسی رو خدمتتون عرض بکنم. من مهندس بازرگان رو به رغم همه مسائلی که در موردش هست، دکتر سنجابی رو به رغم همه مسائلی که در موردش هست، آدم‌های سیاسی پاک می‌شناسم. ولی بزرگترین گلم رو هم از اونها دارم. بزرگترین گله من چیه؟ بزرگترین گله من در این زمینه خیلی خیلی روشن و مشخصه. نه به این معنا که اونها آدم‌های بدی بودن. من فکر می‌کنم که کابینه مهندس بازرگان یکی از پاکترین، یا یکی نه پاکترین کابینه 100 سال اخیر ایران بود. ولی تنها کافی نیست. من گلم از مهندس بازرگانی که براش بسیار احترام دارم فقط اینه، از آقای دکتر سنجابی اینه، از آقای داریوش فروهر و دیگر کسانی که در اون زمان در انقلاب بودن، این هست که نرفتن به خمینی بگن که شاه بدترین آدم دنیاست، حرف شما درسته، این رو نگفتن، ولی ازش، از خمینی نپرسیدن خب بعد از این شما چه کار خواهید کرد، چه عملی رو انجام خواهید داد، برنامه شما چیه. این سوال رو نه از آقای خمینی اون دوره نسل سیاسی نکرد، نسل بعدش از آقای رفسنجانی نکرد، نسل بعدیش از آقای خاتمی نکرد، نسل بعدیش از آقای احمدی نژاد و موسوی و روحانی نکرد، همین آخر از آقای موسوی نپرسیدن که همه عاشق شدن، نپرسیدن که ماجرا واقعا چیه. من به یک نکته اشاره بکنم، این مرحله صحبتم رو میبندم، و اون اینه که بحث من بحث برنامه ریزی است. اینه که مرتب میگم که از من چیز دیگه ای نخواهید شنید. میگن که از وزیر ارشاد و سخنگوی دولت آقای خاتمی سوال کردن که برنامه شما برای این دوره اقتصادی چیه؟ ایشون میگه که ما برنامه اقتصادی رو گذاشتیم برای دوره بعد. میدونید یعنی چی؟ یعنی اینکه ما برنامه نداشتیم. جلسه بعد در مورد برنامه باهاتون حرف میزنم و ببینید که ما راهمون کجاست و به کجا داریم میریم. بوم چوم چوم بوم چوم چوم بوم چوم چوم بوم چوم چوم.